مؤمنه مشکل چیه؟ تو تا کی ازم فرار میکنی؟ اگه تو فکر میکنی اشتباه از منه حداقل بذار اشتباهمو جبران کنم. اینو به خاطر تو میگم، وگرنه میدونم من هیچ اشتباهی نکردم. آره میدونم که رفتارم درست نبوده، برای همین هم از تو معذرت خواهی کردم، هم از عابده و هم از عمو. پس مشکل چیه؟ مؤمن، من میخوام همه چی مثل قبل بشه. حالا هیچی مثل قبل نیست. نه من، نه زندگیم و نه حتی خونم. وقتی من میرم خونه انگار دیوارای خونه منو میخورن. از اتاق مامانم وحشت دارم. اون بچه هر لحظه گریه میکنه و من دلم میخواد برم ببینمش، بغلش کنم، اما صدای اون، صداش منو یاد مامانم میندازه. یه جوری به نظر میرسه که انگار از یه دردی رنج میبره. لطفاً مؤمنه، میدونی که زندگی خیلی کوتاهه. چیزی که الان هست این زندگیه، بقیه هم همش یه فرضی است. آره تو درست میگی. آدما به چه چیزایی که فکر نمی‌کنن. اما خداوند یه کاری میکنه که حتی حدسش هم نمیتونستیم بزنیم. من باید برم روحام. من نمیخوام تو راهی قدم بذارم که اونجا از مامانم فقط خاطرات بد دارم. مامانم به خاطر این ازدواج جونشو از دست داد. این حرفای مزخرفو نزن. مرگ و زندگی دست آدما نیست. این همش تصمیم خداونده. فکر کنم باید برم. اگه خاله بتول بفهمه خیلی ناراحت میشه. اون همینو گفت که بعد از این همه بی‌آبرویی بازم ولت نکردم. واقعیت هم همینه. نه خودت منو ول میکنی نه خاطراتت. من هر چقدر تلاش کنم فراموشت کنم، اما قلبم همه یه تلاشمو بیهوده میکنه. قسم میخورم مؤمنه، من میخوام همه چی مثل قبل بشه. میخوام همه چی رو درست کنم. برای من تویی که اولویت داری و مهمی. بقیه همه بعد از تو قرار دارن. ولی برای من ارزش و احترام از همه چی مهمتره. من چطور میتونم مامانتو قبول کنم و پیوندی رو بپذیرم که اونجای مامانم بشه؟ اون پیوندی که مستحق احترامه. منو ببخش. من با مامان حرف میزنم.